فكيف لي وأنا عبدك الذليل الحقیر المسکین المستکین. آقای من برا من چگونه خواهد بود؟ عاقبت کارم چی میشه؟ چی به سرم میاد تا از من نگذری؟ چه کنم مولا جان؟ انا عبدک الضعیف، من بنده ضعیف و ناتوان تو هم خدا. الذلیل، در مقابل تو خار و بی مقدار. الحقیر المسکین المستکین. مولا جانم امشب خیلی ها رو بخشیدی و میبخشیدی، رحمت تو شامل حالشون میکنی خدا. میشه منم ببخشی آقای من؟ میشه ما رو هم مورد رحمتت قرار بدیم؟ اگه ببخشی امام زمان خوشحال میشه، اگه نبخشی شیطان خوشحال میشه خدا. مولا جانم مگه خوشحالی امام زمان برات محبوب تر نیست؟ یا الهی و ربی و سیدی و مولا، به کسی که سلاحش گریه است، اشک و ناله است. بر کسی اشک دادن، حال بکا دادن، خیلی نعمت دادن. خوشحال اونی که اشک و گریه و ناله داره. شب جمعه است، شب زیارتی ابی عبدالله، واسطه اونم امشب حسین علیه السلام. پدر و مادرم به فداش قربونش برم. امام رضا فرمود برا هر چی خواستی گریه کنی، برا حسین گریه کن. یعنی تا گوشه چشمتون تر شد، برا هر مورد و موضوع و مسئله و هر چیزی زود دلاتون رو متوجه کربلا کنید و برا حسین ناله بزنید. گناهکارای مثل من رحمت واسه خدا حسینه. میخواد خدا زود ازتون راضی بشه، میخواد زود بگذره ببخشه. برا حسین گریه کنید. اشک برای ابی عبدالله پرونده سیاه اعمال رو میشویه، پاک میکنه. فاصلت رو با امام زمانت کم میکنه، موجب رضایت و خوشنودی خدا. روزه بخونم گریه کنیم براش، انشالله به همین زودی کربلا تا از رو زمین افتاد. اسب بی صاحبش اومد به طرف خیمه، ناله میزد ظلیمت ظلیمه. اهل حرم و از خیمه
بیرون کشید تا چشم زینب کبرا بین اسب افتاد سراسیمه اومد به طرف میدان ببینه با حسینش چه کردن بمیرم رسید بالای تل زینبیه دید دبر حسینشو گرفتن نیزه دار با نیزه میزنه شمشیر دار با شمشیر میزنه چه کنه این خواهر کاری از دستش نمیاد دستش رو سرش